میخوای یه آملت سریع و خوشمزه درست کنی؟ با من بیا. حالا تخم مرغا رو با سبزیجات توی تابه میریزیم. ببین چقدر خوش رنگ و معطره. آماده است. کافی آروم تکونش بدی و برگردونی. املت فوق العاده ما آماده است. سلام، من یک املت خوشمزه درست میکنم. مواد لازم: 2 تا تخم مرغ، کمی نمک، فلفل، گوجه خرد شده و کمی روغن. المواد رو توی مایتابه میریزیم و هم میزنیم تا خودش رو بگیره. حالا لب‌ها رو تا میکنیم و املت آماده است. تخم مرغا رو داخل کاسه بشکن، نمک و فلفل اضافه کن و خوب هم بزن. بعد گوجه ها رو اضافه کن. تابه رو گرم کن، کمی روغن بریز و مواد رو داخلش بریز. صبر کن تا یک طرفش ببنده. حالا صبر کن تا یک طرفش ببنده. ببین داره آماده میشه. آروم برش گردون تا هر دو طرف طلایی و خوش رنگ بشه. ببین داره خوش رنگ میشه. اینم از املت آماده. نوش جان. آملت آماده است. ساده، سریع و خیلی خوشمزه. خوشتان آمد سابسکرایب و کامنت کنید.